قاعدہ نمبر 5، اینا، حمزہ یا زیر ای، نون زبر نا، اینا، بینا، با یا زیر بی، نون زبر نا، بینا، تینا، تا یا زیر تی، نون زبر نا، تینا، فینا، سا یا زیر سی، نون زبر نا، فینا، جینا، جیم یا زیر جی، نون زبر نا، جینا، حینا، حا یا زیر حی، نون زبر نا، حینا، سینا، خا یا زیر سی، نون زبر نا، سینا، دینا، دال یا زیر دی، نون زبر نا، دینا، دینا، زال یا زیر زی، نون زبر نا، زینا، رینا، را یا زیر ری، نون زبر نا، رینا، زینا، زا یا زیر زی، نون زبر نا، زینا، سینا، سین یا زیر سی، نون زبر نا، سینا، شینا، شین یا زیر شی، نون زبر نا، شینا، صینا، صاد یا زیر صی، نون زبر نا، صینا، ضینا، ضاد یا زیر زی، نون زبر نا، ضینا، طینا، طا یا زیر طی، نون زبر نا، طینا، ضینا، ضا یا زیر زی، نون زبر نا، ضینا، عینا، عین یا زیر عی، نون زبر نا، عینا، غینا، غین یا زیر غی، نون زبر نا، غینا، فینا، فا یا زیر فی، نون زبر نا، فینا، طینا، قاف یا زیر قی، نون زبر نا، طینا، کینا، کاف یا زیر کی، نون زبر نا، کینا، لینا، لام یا زیر لی، نون زبر نا، لینا،